اینجا دره زیبای پنشیر است که حدوداً آب 360 دره دیگر دریای آن را پر تلاطم و طغیانی می سازد. سرزمینی که هر فصل آن زیبایی خاص خودش را دارد. بهارش با تراوت و با رویش خاص، چشمسارانی که به طبیعتش زیبایی می بخشد، تابستانی که نسیم خنک افزایش لذت می بخشد، خزان زیبایی که حکایت از دامن سبز بهارانش دارد، گویی انگشتان هنر آفرین نقاشش با ظرافت خاص قلم کشیده. بله، ما امروز در دره زیبای پنشیر در موسم خزانش قرار داریم. فقط به طور کوتاه مختصر ما میخوایم که به هموطنان عزیز روشنی بیندازم که قبل از نام پنشیر ای چه نامی داشت. قبل از نامیابی پنشیر به نام دره کچکل مسما بود. افسانه های زیادی به این ارتباط موجود است، چنانچه شاعر بسیار خوب وطن ما آقای نثار علیمی ایره در شعر ترسیم کرده. قلب خراسان بنگر کچکنه، مهمن مردان بنگر کچکنه، سر به فلک برده چکاد از زمین، طارم پروان بنگر کچکنه، گور نایاب جهان صخرش، کوه زرفشان بنگر کچکنه، آب شفافش دریای مست، موج خروشان بنگر کچکنه، شور و سما قرصک نامآورش، مستی و عرفان بنگر کچکنه، در ری وحدت همگی جانسار، بسته به پیمان بنگر کچکنه. این دره از تاریخ و فرهنگ خاص برخوردار است. سرزمین آزاده و مردخیز که شاهد مدنیت‌های مختلف در ادوار تاریخ بوده. سرزمینی که همیشه دژ مقاومت در برابر متجاوزین و زورگویان بوده. مردم با فرهنگ آن آراسته با سنت‌های اسلامی و عنعنات پسندیده افغانی است. دره پر افتخاری که نام مسعود قهرمان با کارنامه‌هایش به سنگ آن حق گردیده. مردم آزاده و با فرهنگش با زندگی ساده از زمین و درخت خودشان امرار حیات می کنند و امروز آمیزشی از یک زندگی متمدن و شهری با زندگی روستایی در این دره گره خورده. پوشش نقره‌فام برف در سراسر این دره ارمغانی است برای فصل رویش. هوایش دلپذیر و آبش شفای درد هاست.
در دل کوههای سر به فلک کشیدهش معادن جاه دارد که در کمتر گوشه های دنیا نظیر آن را می توان دید. بیروج، زمرد، لاجورد آن از ارزش خاصی در جهان برخوردار است. جاده اسفالتش در پیوند با مرکز و ولایات سهولت فراوانی برای مردم این دره فراهم آورده است که با اندک توجه به این دره زیبا می توان آن را بزرگترین تفریحگاه برای سیاحین دنیا ساخت. روز گلستانت کو چمنا سبزه نورست بدامانت کو با چمن زمزمه مرغ غزل خوانت کو چک چک سر بکنون زینت بستانت کو لال زینت گریر دشت و بیابانت کو وطنا رونقی دیروز گلستانت کو وطنا جی وطنا تو که مشهور به می هنز صفایی بودی مظهر قدرت انوار الهی بودی به من غمزده دل دولت جایی بودی که خبر داشت بدین حال تبایی بودی تو مریضی و طبی به پی درمانت کو وطنا رونق دیروز گلستانت کو وطنا جی وطنا غنچه در بطه گل خشک و خزان میبینم نخل پربار تو آریز ثمر میبینم پیر مردان تو را غصه بر میبینم طفلکانت همه جا دیده تر میبینم همه بر خاک شده عالم ارمانت کو وطنا رونق دیروز گلستانت کو وطنا جی وطنا ملت اهل تو آواره بردشت و دیار نام شیرین تو هر لحظه نماید تکرار کی کند عشق تو را سینه پر درد انکار لشکر کفر بود بر تو رساند آزار جان فشانم من سرباز به میدانت کو وطنا رونق دیروز گلستانت کو وطنا جی وطنا جی وطنا